در درجه اول یه جور کنجکاوی، یه جور شهوتی که خودم میخوام ببینم این چیه، این توی این جهان، توی این بیان، توی این نظم این صحنه چه شکلی میشه. و خب تو اینا رو میکشی ها، میبینی که این همون حرفیه که من میخوام، این همون چیزیه که این بود، این اون نظمی بود که بیانگر ذهن من بود، اون بیانگر اکسپریشن من این شکلی بود. یا شاید هم این شکلی نیست، یا شاید هم تا حالا من تونستم اینجوریشو بگم. اکشن پتانسیال به معنی بیولوژیکش سلسله اتفاقاتیه که به اون اتصال الکتریکی بین نورونا می انجامه و باعث اتفاقات بیولوژیک میشه. آناتومی منظورم صرفاً قبلا به نظرم بیشتر شکل بوده، حجم بود، ولی الان به نظرم یک آگاهی فیزیولوژیک هم اضافه شده به اشکال، به شکل چیزها. مثلا من نمیخوام مثلا یه موجود جدیدی درست کنم، این هدف من این نیست. حالا که بهش فکر میکنم نمیدونم، این که فیگور رو اینجوری از هم وا کنی، کش بیاری، تیکه هاشو جدا کنی، بعد بنزیش وسط یه حرکت. یعنی این الان اون نقطه‌ایه که اینا برخورد کردن، انرژی ها تو هم منتقل شد. بعد این نمیدونه که این مثلا هنوز حجمه یا بلره، مثلا موشن بلر. یه جورایی با بدن خودت، با لیبیدوی خودت داری حس میکنی، حرکت رو داری درک میکنی. کلن خیلی دوست دارم با کاردک کار کنم. یه دلیلش اینه که خیلی سریع میشه رنگ گذاشت. میتونی با یه ریتم و سرعتی تاشاتو بذاری رو کار. خود این جنس برجسته رنگ مثل من شبیه گوشت میمونه. من دوست دارم اون اکسپرشنم یه جوری از هم گسیخته باشه که واضح نباشه همه چیز. و با کاردک که میکشم به خاطر اینکه در واقع بازنمایی عینی نمی کنی، ولی داری یه جورایی تعبیری میکنی از واقعیت، از حجم‌ها، از فرم‌ها، از انرژی. اگر میخواستم قلم کند بکشم، اون انرژی که اون نشون میداد یه چیز دیگه میشه. مثلا کاردک نمیذاره تو کنترل داشته باشی. من به خاطر اینکه آدم وسواسی هستم اصلا ترجیح دادم با کاردک بکشم که
نتونم درگیر جزئیات بشم. با این حال تاشی که میذاری خیلی طول نمیکشه، ولی اون نشونگیریت، اون دقت حمل رنگت خیلی در واقع جزئیاتی هست که تو باید بهشون فکر کنی برای یه تاچ گذاشتن حتی. این تو داری اینو میکشی، بعد این میخواد یه اون زنده بمونه، ولی تو در یک وضعی هستی که اینا رو داری هول میدی این ور اون ور، توی که داری نهایتا اینو اینجا میذاری. پتانسیل برای من موضوع مهمیه، کلاً یکی از دغدغه‌های ذهنیه همیشه. شدن در واقع شرایط زیستی ما کم فشار میده، انباشت پتانسیل ایجاد میکنه، اون یه فرصتی بالاخره باید پیدا کنه تا بروز پیدا کنه. به نظر من، برای من بیشتر اینجوریه که ویژگی روانی و روحیم چیه، این یه جور مطرح کردن این مسئله است. یه جوری دیگه هم اینه که روان من چجوری میتونه باشه، چیکار میتونم باشه بکنم، ذهنم، خلاقیتم، چجوری میتونم ذهنم کنترل کنم که اون شهودی که دنبالشم رو بده، اون خوابی که میخوام ببینم، اون خلاقیتی که میخوام پیش بیاد اتفاق بیفته. البته اینجوری نیست که میدونم چه خلاقیتی میخوام، اینو نمیدونم، اینا همیشه میخوام ببینم دیگه چی، اینو کجا میتونم ببرم، این چی میتونه باشه، این چه ربطی به من داره، این کجای منو دقلک میکنه، چیه منو ابراز میکنه.